آثار تاریخی دزدیده شده از ایران. منشور کوروش بزرگ که در موزه بریتانیا در شهر لندن نگهداری می شود. الماس کوهنور که از غنایم نادرشاه به شمار می رود و تا سال گذشته بر سر ملکه انگلیس بود و بعد از او به پسرش منتقل شد. شاهنامه فردوسی، قدیمی ترین نسخه شاهنامه که اکنون در موزه فلورانس ایتالیا قرار دارد. سرستون تخت جمشید که برای دوره هخامنشیان است و امروزه در موزه لوور فرانسه نگهداری می شود. بشقاب نوازندگان از آثار باستانی ساسانیان است که در موزه بریتانیا نگهداری می شود. تکوک شیر قران منسوب به دوران هخامنشیان می باشد و در موزه متروپولیتن نیویورک نگهداری می شود. خیلی دلم میخواست بگم کاش اینا تو مملکت خودمون بودن، ولی بهتر که نیستن. حداقل میدونیم جاشون امنه و اتفاقی که برای لوح طلایی هخامنشی افتاد و در موزه